بخش سیتیری آینه اصلی 6 ضلعی 18 تکه‌ای با روکش طلا تحت تاثیر این برخورد قرار گرفته. فضا مکانی خطرناک هست و هر چیزی در هر زمانی ممکنه اونجا اتفاق بیفته. به نظر میرسه حادثه اخیر تلسکوپ فضایی جیمز وب این رو ثابت کرده باشه. تلسکوپ فضایی جیمز وب به تازگی با یک ریز شهابواره برخورد داشته، اما پژوهشگران در مورد تأثیر این برخورد نگران نیستن. من افشین هستم و اینجا کانال نایت سوله. توصیه میکنم کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم به صدا در بیارید تا به آرشیو همه ویدیوها دسترسی داشته باشید. بریم برای دیدن ادامه این ویدیو. تلسکوپ فضایی جیمز وب با آسیبی روبرو شده و یک ریز شهابواره به یکی از بخش‌های آینه اون برخورد کرده. با اینکه این برخورد بزرگتر از ضربه‌های پیش‌بینی شده طی آزمایشات زمینی بوده، اما گروه پژوهشی جیمز وب میگه تلسکوپ همچنان میتونه وظایفی که برای اون برنامه ریزی شده رو انجام بده. با اینکه فضا عمدتاً خالی به نظر میرسه، اما گرد و غبار و زباله‌های فضایی همه جای اون حضور دارن. حتی ذرات ریز در صورت حرکت کردن با سرعت بالا میتونن به فضاپیماها آسیب برسونن. آینه اصلی جیمز وب از حساسیت بالایی برخورداره و این ریز شهابواره‌ها همیشه تهدیدی برای اون هستن. به همین دلیل آزمایش‌ها و مدل‌سازی گسترده‌ای از ضربه‌ها طی دوره طراحی و ساخت تلسکوپ انجام شدن تا اطمینان حاصل بشه که تلسکوپ میتونه در طول عمر خودش در برابر بمباران ریز شهابواره‌ها مقاومت کنه. در بیانیه ناسا اومده که بین 23 و 25 می بخش سیتیری آینه اصلی 6 ضلعی 18 تکه‌ای با روکش طلا تحت تاثیر این برخورد قرار گرفته. به گفته سازمان فضایی ناسا، اجتناب از چنین برخوردهایی برای فضاپیماها تقریباً غیر ممکنه و کارشناسان این نهاد دولتی بررسی‌های بیشتری در زمینه این برخورد انجام خواهند داد. این ضربه بزرگتر از ضربه‌های در نظر گرفته شده بود. تجزیه و تحلیل و اندازه‌گیری برای ارزیابی آسیب و چگونگی تاثیر اون بر مأموریت علمی همچنان ادامه داره. لی فاینبرگ مدیر بخش تلسکوپ جیمز وب در این ارتباط میگه با قرار گرفتن آینه‌های جیمز وب در فضا انتظار داشتیم که برخوردهای گاه به گاه ریز شهابواره‌ها یا همون شهاب سنگ‌های کوچک عملکرد تلسکوپ رو به مرور زمان کاهش بدن. از زمان پرتاب ما 4 برخورد کوچکتر و قابل اندازه‌گیری با ریز شهابواره‌ها داشتیم که مطابق انتظارمون بود، اما این ریز شهابواره جدید بزرگتر از پیش‌بینی‌ها بوده. ناسا گفت این تلسکوپ همچنان به درستی کار خواهد کرد. پل گایتنر مدیر پروژه ناسا در مرکز پروازهای فضایی گودارد در این خصوص میگه ما همیشه میدونستیم که وب باید در محیط فضایی که شامل نور ماور و بنفش خشن و ذرات باردار خورشید و پرتوهای کیهانی از منابع عجیب و غریب در کهکشان هست مقاومت کنه. اما این رصدخانه رو با حاشیه عملکرد نوری، حرارتی، الکتریکی و مکانیکی طراحی کردیم و ساختیم تا اطمینان حاصل کنیم که میتونه مأموریت علمی بلند پروازانه خودش رو حتی بعد از سالها حضور در فضا انجام بده. خبر خوب این که تلسکوپ فضایی جیمز وب حتی با وجود آسیب دیدگی همچنان در سطحی فراتر از انتظارات اولیه عمل میکنه. مهمتر از همه این که پژوهشگران باور دارن که این تأثیر برنامه زمانبندی انتشار اولین تصاویر تمام رنگی و داده‌های طیف سنجی رو که برای 12 جولای یا همون 21 تیر تنظیم شده بود تغییر نخواهد داد و مطابق برنامه انجام خواهد شد. تلسکوپ جیمز وب در فاصله 1.5 میلیون کیلومتری زمین و در مدار دوران حول نقطه لاگرانژ 2 مستقر شده که تقریباً 4 برابر دورتر از ما
و 25,000 بار دورتر از نقطه استقرار تلسکوپ هابل هست. همراهان دوست داشتنی نایت سول، ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. با لایک کردن و کامنت گذاشتن درباره این ویدیو از ما حمایت کنید. اگر مشتاق شنیدن اسرار و ناگفته های اعماق فضا هستید، نایت سول رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم به صدا در بیارید تا اولین نفری باشید که ویدیوها رو به محض آپلود میبینید. تا یه ویدیوی دیگه بدرود، سر به هوا باشید.